alıyorsunuz Mahmut'la?
ادویه مخصوصشه دیگه. آره. اینم نمک. الان میره روی سیخ مخصوصشون. الان میره. دو تا میره رو هم. آره. یکی در میخواه که ببینیم واسه کباب کردنشون. خوبه.
4 تا دیگه هم رو منقل داری آره. مرسی. سس سفیدش قرمز هم بذاریم. همبرگر چنگکی یکی از گوشتش بزنیم. حالا کباب همبرگری خورده بودیم.